درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سبزواری گرامی هستم بعد از مدت‌ها و می‌خوایم راجع به اتفاقات اخیر و اتفاقات پیش رو صحبت کنیم. میریم پیش شهرام گرامی به آلمان. شهرام جان درود بر شما. افشین جان درود به تو و درود به بینندگان محترمت. خیلی خوشحالم که باز دوباره مهمون شما هستم و از موضوع‌گیری‌های جدیدت بیشتر خوشحالم. سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه رو پذیرفتی. به هر حال باید همراه مردم باشیم. و عرضم به خدمتت که خب من دیدم که چند تا ویدیو داده بودی توی اینستاگرام، خیلی هم مورد استقبال قرار گرفته بود. نکات فنی جالبی رو بهش اشاره کردی و اولیش راجع به همین تک‌تیراندازا بود. یه ویدیویی اومد بیرون که دو تا تک‌تیرانداز روی یک هتلی توی مشهد بودن، جای گرفته بودن و داشتن آماده می‌شدن برای اینکه هموطنانشون رو شکار بکنن. واقعا شاید اینا خودشون هموطن ما البته نمیدونن. چی بود؟ یه چند تا نکته بود خواستم ازت میخوام خواهش کنم که اگه ممکنه یه بار دیگه این نکات رو اینجا بگو. همونجور که مستحضر هستی افشین جان، تک تیرانداز باید یه جایی داشته باشه، امن باشه، بره بشینه، یعنی خیالش راحت باشه. بحث این بود که چجوری اینا مثلا میرن تو ساختمونا و فلان، اینا شاید به زور میرن یا غیر به زور میرن. یه صحبتی بود بین ما دوستان که میشناسیشون، دوستای مشترکمون، بحث میکردیم که آقا اینا اینجوریه، چند درصدش مثلا زوری میرن تو اون ساختمون، زوری نمیرن تو اون ساختمون. به اون نتایجی رسیدیم که اون کلیپ چند دقیقه خلاصه رو اگه دیده باشی ما توی اینستاگرام گذاشتم، همونجوری که شما میگی مهر هموطنان بود و مورد اقبال زیادی قرار گرفت. اون ساختمونایی که دولتیه مثل ادارات، مثلا همین مسجدا که بودن، بعضا صدا و سیما بود، هتل هایی که دولتیه، هتل ها میدونی چند دست هست، یه سریش مال بنیاد مستضعفان جانبازانه، یه سریش مال نمیدونم بنیاد شهیده، یه سریش مال کانون بازنشستگانه. تک و توک هم هتل های شخصی داریم ما. میرن بالا ساختمون های مرتفع، یه سری ساختمون هم نیمه کاره هست. مکان هایی که اینا میخوان قرار بگیرن قطعا از قلب ضرب در خورده است که مثلا کجا ما میتونیم تک‌تیرانداز بذاریم برای مثلا کنترل خیابان، یا کجا میتونیم مثلا با مدیر ساختمونش هماهنگ کنیم تک‌تیرانداز بره. یه تصویری هم اومده بود بیرون، تک‌تیراندازون نشسته بودن با خیال راحت. نمیدونم داری شما فیلمشو یا نداری، تک‌تیراندازا روی یه هتلی توی مشهد نشسته بودن، حتی داشتن مواد مصرف میکردن اونجوری که مشخصه، داشتن حالا یه سیگاری میزدن، یا سیگاری میزدن یا سیگار میزدن، اونشو دقیق نمیدونم. بحث اینجاست، ببینید هموطنان خودشونو گول نزنن، نگن اینا به زور میرن یه جایی رو وارد میشن، بعد میرن مثلا رو پشت بونش موضع میگیرن، اون مدیر ساختمون یا اون مدیر اون محل یا اون مسئول اون ساختمون جلوی اینا رو میخواسته بگیره، نتونسته بگیره و اینا. این بحثا نیست، قطعا با هماهنگی. چون یک تک‌تیرانداز اولا سلاحش اسمش روشه، تک‌تیراندازه. اگه جمعیت حمله بکنن فرصت نهایت داشته باشه 2 تا گوله شلیک کنه. بعد سلاحشون اینا اصلا همون دراگونوفی که دستشون بوده یا سیمینوفی که دستشون هست 10 تیره، 5 تیر 10 تیر، کلا 10 تا شلیک میتونن داشته باشن اگه زورشون برسه. چون دیگه جمعیت، وقتی جمعیت میاد میره سمتشون، فرصت این که بخوان خشاب عوض کنن یا مثلا دوباره فشنگذاری کنن، شلیک کنن ندارن. پس باید توجه داشته باشید، اینا باید یه محیط امنی داشته باشن، احساس خطر نکنن، برن بشینن اونجا و حتی بعضا میبینی 6-7 ساعت میشینن اونجا. از اونجا خورد خوراکشون رو دارن، دستشویی میخوان برن اونجا استفاده میکنن، آبی بخوان بخورن همونجا میخورن و اونجا کمین میکنن و میشینن با خیال راحت. خب این نمیتونه خونه شخصی که اگه این کارو بکنه یا ساختمون شخصی، شرکت شخصی اگه یه همچین اختیاراتی در اون مکانشو در اختیار این تیراندازا بذاره، قطعا خودش همدست نیروهای سرکوبه،
قطعا دستش به خون بچه های ما آلوده است، به خون همیهنان ما آلوده است. هیچ فرقی با سرکوبگران نمیکنه. ساختمان های دولتی هم که تکلیفشون مشخصه. من دیدم در یکی از شهرها اون ساختمون رو نتونسته بودن مردم برن داخلش و برن از بالا تک تیراندازا رو دستگیر کنن، دراش بسته بوده، ظاهرا جوری بوده که مردم نتونستن توش نفوذ کنن، آتیش زده بودن، اصلا ساختمون رو با تک تیراندازای بالاش کلا آتیش زده. الان هم ساختمان‌های بلند مرتبه اونجوری نیست که شما بگی اگه پشتبونی مثلا پریدن روی پشتبون دیگه اونجا موضع گرفتن. شاید در برخی شهرستان‌ها این امکان داشته باشه، ولی اینقدر ارتفاع دو ساختمون با هم تفاوت داره، بالا پایین داره، که این احتمال میاد تقریبا میشه گفت 1% در کل در نظر. پس اون ساختمونی که ساختمونش رو در اختیار این تک تیراندازا میذاره، مدیرش، مسئولش، سکنه اون ساختمون با سرکوبگران همدستن، با کسانی که سمت بچه های مردم تیراندازی میکنن همدستن. این نکاتی بود که یک تیرانداز باید آرامش داشته باشه، از پشت خودش مطمئن باشه. ببینید اگه مثلا یک جایی رو با فشار برن تصاحب کنن، نفر بره بالا، اولا اون طول سلاح تک تیرانداز بلنده، اینجوری نیست که دستش بگیره تو خیابون قدم بزنه برسه مثلا به ساختمون فلانی بعد بخواد اونو مثلا ببره بالا. نه، با ماشین باید برن تو پارکینگ، از تو ماشینش خارج کنه، بعد ببره بالا. اگه سرهم نباشه سرهمش کنه، اگر هم سرهم باشه خلاصه طولش بلنده، سلاح کوتاهی نیست. پس اینها همه یه التزامی داره که شخص میره. ساختمان‌های دولتی تکلیفشون معلومه، مال خودشونه. من دیدم بعضن برخی بیمارستان‌ها مثلا گزارش‌هایی داشتیم بیمارستان گرگان پشتبونش رو در اختیار تک تیراندازا قرار داده بوده، اینجوری که میگن. یا حتی با نیروهای سرکوب هم همکاری میکرده. اون رئیس بیمارستان از سهمیه یاس با نیروهای سرکوب هم همکاری میکرده برای تحویل مجروحین به سرکوبگران. یه همچین اتفاقاتی بی سابقه تقریبا میشه گفت تو دنیا، تو کشور ما افتاده. تک تیرانداز گذاشتن برای مردم خودمون. اینها رو باید باشون برخورد کرد. ساختمونایی که اینجوری، حالا اگه در پوشش شخصی یه همچین کاری کردن، و ساختمونا به نظر من باید به خدمت اون مسئول ساختمونش رسید، به اون سکنش رسید. اصلا نباید اونا رو دیگه امین دونست. اونا با سرکوبگران سری بعدم هم این کار رو خواهند کرد و اصلا جای صحبتی نداره. و دیگه چی بود؟ دیگه ارزم به خدمتت که اولا که این که گفتی که این مثلا میرن روی بی سابقه است و اینا، واقعا سند اشغالگری جمهوری اسلامی هستی. جمهوری اسلامی هر جوری تونسته به همه مردم ایران ثابت کرد که یک حکومت اشغالگر هست و هیچ اهمیتی برای مردم ایران قائل نیست و اومده برای اینکه به هر قیمتی شده دزدی کنه از ایران. چون میدونیم که اینا وقتی در قدرت هم هستن دارن چیکار میکنن دیگه. مردم ایران 47 سال دیدن که اینا دارن چیکار میکنن تو ایران. همه جور دزدی، هر جور چپاولی که تونستن کردن، هر جور غارتی که تونستن کردن. واقعا مغول ها و یونانی ها و اسلامی هایی که به ایران حمله کردن رو سفید کردن. بله. آره. یعنی یه اصلا این که مستقیم تو حساب تو تاریخه، بله، برن تو حساب بانکی مردم دزدی کنن. این کاری که با تورم اینا میکنن. حالا نمیخوام راجع به اینا زیاد دیگه وقت برنامه رو بگیرم. خب این یه نکته دیگه راجع به نحوه به هر حال الان مردم به نظر من خیلی اتفاقا انگیزه بیشتری پیدا کردن بعد از این کشتار بی سابقه‌ای که انجام شد. دیگه مردم فهمیدن که این جمهوری اسلامی یک دشمن خطرناکی که بالا سرشونه و هر چه زودتر باید بزننش کنار. و الان خب صحبت حمله آمریکا هم هست. خب در صورت حمله مردم باید چیکار کنن؟ اینی که فرموده خیلی درسته. مردم فهمیدن دیگه جمهوری اسلامی اصلاح ناپذیره. کسی که سلاح سنگین بیاره تو خیابون برای زدن مردم کشوری که داره بهش حکومت میکنه، حالا ما معتقدیم اشغالگرن اینا ایرانی نیستن اصلا، وگرنه ایرانی این کارو با ایرانی نمیکنه. هیچ جای دنیا این کارو نمیکنه. شما سابقه نداشته.
وقتی همچین حرکتی انجام میشه دیگه معلومه که این حکومت و خائنینی که دورش گرفتن اصلاح ناپذیرن. پس باید ریشش از بیخوبون کنده بشه. بحث اینجاست که الان زمزمه‌هایی هست که احتمال حمله آمریکا صورت بگیره. خب مردم با توجه به فشاری که اومده یه عقب نشینی کردن، همه غمشون رو تبدیل به خشم کردن، سوگواری نمی کنن. اگه دیده باشید حتی کل میزنن سر مزارها، میرقصن سر مزارها، میخوان نشون بدن که مردم مقاومی هستن، همونطور که هستن، واقعا قوی هستن و عزمشون رو جذب کردن ریشه این حکومت رو بکنن. و افشین جان این خونی که ریخته شده، قدیم میرفتن این یارو چپیا مثلا خون میریختن تو جوبا، خون مصنوعی میریختن تو جوبا، رنگ و اینا قرمز میکردن، میگفتن آی کشتار شده فلان شده که مثلا نشون بدن که مردم رو به جوش بیارن. ولی خون واقعی کف خیابونا ریخته شده، ملت این خون رو فراموش نمیکنن، تقاص این خونا رو میگیرن. اگر حمله ای بشه اونجوری که ما فکر میکنیم باشه، چون ما که اینجا دستور نمیدیم که کسی حمله کنه یا نکنه، کجا رو بزنه یا کجا رو نزنه، اون تصمیماتی که انتظار میره جامعه سیاسی جهان گرفته و آماده یک حمله پشتیبانی هم ملت ایران باشه، قطعا سران قدرت رو، اون هرم قدرت جمهوری اسلامی مورد هدف قرار میگیره. یه بحثی هست حمله هوایی، چون قطعا حمله هوایی دیگه، حمله هوایی نیروی سرکوبو میزنه، اون محل اختفای موشلی رو میزنه، نیروهایی که در کشتار مردم سعیم بودن رو میزنه. اینجا نقش مردم برای پاکسازی محل خیلی مهمه. یعنی دیگه نرن مثل قبل، مثل اون جنگ 12 روزه، جنگ که نمیشه گفت، اون اتک 12 روزه برن مسافرت یا برن جای دیگه. باید بیان حالا که کمک رسیده کلک اینا رو بکنن. یعنی موشلی اگه ته اون سوراخ هم قایم شده باشه، یا برن مرمومش کنن دیگه، نتونه اون سوراخ بیاد بیرون، یا اینکه همونجا دفنش کنن، تمومش کنن، بره بیارنش بیرون، دارش میزنن، حالا هر کاریش میکنن بکنن، اون دیگه خشم مردمه. و واقعا این خشم من فکر نمی کنم دیگه اینا به دادگاه برسن با توجه به این روندی که وجود داره. و باید رسما مردم این بار، البته باید هم نداره، چون من که نباید بگم باید، مردم خودشون این کارو میکنن اونجوری که انتظار میره. اینی که ما داریم میبینیم قطعا افشین جان آینده بدی در انتظار این عناصر جمهوری اسلامی هست. باور کنید من صحنه‌ای رو میبینم که اینا دارن فرار میکنن، مردمان دنبالشونن پوستشون رو بکنن. اینا نمیدونن چی داره انتظار. همون بلایی که سر افغانها اومد زمانی که اصفهان رو گرفته بودن و نادرشاه اومد و میدونی که چندین هزار نفر، چند صد هزار نفر رو گردن زده بودن در اصفهان. وقتی که مردم ایران تصمیم گرفتن تارمارشون رو در هم بپیچونن، اصلا حتی سایه‌شون هم فرار میکرد. و اینو من دارم میبینم تو عناصر جمهوری اسلامی. یعنی روزی برسه که هر کدوم اینها بر یک تیر و یک جایی آویزون شده باشه که درس عبرت بشه. و آخر زمان ما اون روز خواهیم دید تو کشورمون که چه بلایی سر اینها خواهند آورد. این خشمی که امروز من دارم میبینم مگه شوخیه؟ حالا بیا از این قضیه، از این که چی میشه، نه واقعیته. میدونم درست میگی ولی میخوام بیشتر روی این برسیم. پس یعنی یکی از هدفهای آمریکا احتمال خیلی زیاد همین بیت ضحاک و اطراف بیت ضحاک، پادگانی که در جنوب بیت ضحاک است، اونا که اصلا رو حواس. خب یعنی بعد از اون بعد مردم یکی از نقاطی که بعد حاضر بشن همین اطراف بیت ضحاک است دیگه، که قبلا بعد از حمله اول مردم باید بیان برای پاکسازی اینا، یعنی زباله رو جمع کنن بریزن تو با ادبیات شما خبرنگارا میشه زباله رو بریزن تو زباله دار تاریخ. یه چیز دیگه که من دیدم مینوشتن مردم تو شبکه‌های اجتماعی این بود که میگفتن که آقا مردم اگه شما میگین بیرون، اینا خودشون با لباس مبدل میان قاطی مردم میشن، حواسمون باید به اونم باشه.
به نظر درسته این؟ یعنی مثلا بعد مردم بشینن تو خونه وایسن یه ذره بگذره بعد بیان، یا اینکه بلافاصله بیان؟ نه دیگه، ببین شناسایی شدن اینا، ماها بیکار نشستیم که. خیلی از دوستان هم همینجور مثل ماها، خیلی از کسانی که دارن فعالیت میکنن تو این حوزه هر روز دارن اینا رو شناسایی میکنن و لیست اسامیشون و آدرسشون و شماره تلفنش، فکر نکنن حاشیه امن نشستن یا میان یه تهدیدی میکنن میذارن میرن، اینجوری نیست اصلا. باور کنید شماره تماسشون و بستگانشون، حتی تا 7 پشت بستگانشون رو بچه ها در آوردن. یعنی الان یه سری آدم اصلا منتظرن که فرصتی اصلا بشه نشستن که تیم نشستن شناسایی کردن. میگم شماره اون اطلاعاتی که ما تو ارتش پر میکردیم، وقتی که شما میری فرما رو پر میکنی، مثلا دایید که، عمود که، خالت که، اینا رو همه رو باید بنویسی. اینا فراتر از اینا هم رفتن، حتی که مثلا برادر عمود کجاست، برادر خالت کجاست، اون یکی کجاست، یعنی همه رو در آوردن. پسر خالت کجا زندگی می‌کنه، این پسر خاله و اینا تو فرمای ارتشی نیست، ولی مردم رفتن اینا رو هم در آوردن. اصلا یه چیز دیگه است. این بار خیلی فرق می‌کنه، قشنگ شناسایی شدن، خونه هاشون شناسایی شده، حتی مقدار جرمی که کردن، مقدار خشونتی که به خرج دادن و همه در آوردن، لیست کردن، آماده، فقط منتظرن یه همچین حرکتی بشه. به اضافه این که دیگه مردم هوشیار شدن. قطعا اگر برن توی ساختمونی، برن توی جایی که اسناد وجود داره، اول اسناد اونجا رو خارج میکنن برای استخراج اطلاعات. یعنی چی؟ یعنی میارن بیرون، در میارن اون مخبره که مثلا جیره بگیر بود در میارن. همون تک تیراندازه مثلا هماهنگ کرده با یه ساختمونی رفته بالاش، قطعا اداره‌ای که اونو اعزام کرده نوشته تک تیرانداز فلانی شماره فلان با اسلحه فلان رفته تو ساختمان فلانی، موضع گرفته از ساعت فلان در تاریخ فلان تا ساعت فلان هم بوده، پایان مأموریت اومده بیرون، فرداش شیفت بعدی هم رفته، هر جای دیگه هم رفته باشه، قطعا اینا دفتر ثبت دارن، دفتر ثبت وقایع دارن، یا اصلا پنل دیجیتالی ثبت دارن که کی کجا قرار گرفته با چه شماره اسلحه‌ای و اینجوری نیست که اینا رو ول کرده باشن. اینها دست مردمه و بازم دست مردم خواهد افتاد. تک تک اینا رو شناسایی کردن. آینده بدی منتظرتونه، بدون رو درواسی بهتون بگم. پوستتون رو این ملت میکنه. ببخشید افشین جان، شما دوست نداری زیاد توی خشونت بری، ولی واقعیت دیگه. بذار یه ذره من محدودیت ها رو دور بذارم رو لبه محدودیت ها رسانه رو. نه شما آره بعد پوست تک تک اینا رو میکنن. اوکی، خب حالا میخوام ببینم که کدوم مکان ها مهم هست واقعا که به سقوط حکومت بیشتر کمک میکنه به دست مردم. این بعضی که حمله شد به مثلا نقاط مهم، حالا حدس میزنید دقیقاً مثلا چه جایی دیگه؟ من دیدم توی حمله که به ونزوئلا شده بود، اول تمام رادارها رو زده بودن، بعد رفته بودن تمام ضد هوایی ها رو زده بودن، تمام سامانه های موشکی S-300 و S-400 شون از بین برده بودن و بعد رفتن سراغ مادر رو. بعد یک کار دیگه کرده بودن، شهر رو خاموش کرده بودن. یه جوری مثلا اون ترانسفورماتورها یا اون نیروگاه هایی که برق شهر رو تامین، نیروگاه نه، یه سری مثلا میگم تقویت کننده های برقی رو خاموش کرد. بله، اونا رو زده بودن که کل شهر خاموش شده بود. خب فکر میکنی که چجوری انجام میشه؟ فکر میکنی همون روش انجام میشه یا اینکه بعد مردم باید چیکار کنن به نظرت؟ اگه شب بود چیکار کنن، اگه روز بود چیکار کنن؟ اول مردم باید ساختار حکومت رو بشناسن. ببین یه حکومت، تا زمانی که ما راجع به آسیب شناسی هم صحبت کردیم، اگه دیده باشید تو همون پیج خودمون راجع به آسیب شناسی هم صحبت کردیم، ولی خب گفتیم بذار یه ذره این اینترنت ها باز شده مسائل فنی رو بگیم، بعد دوباره میایم آسیب شناسی. ببین مشکلی که ما داشتیم، نفراتی که جمع شدن، شما بیشمار انسان در پونک دیدیم، هم میهن وطن پرست در پونک دیدیم که حتی چراغ گرفته بودن، پونک عقب نشسته بودن نیروهای سرکوب و خیلی جاهای دیگه. اشکال کار میدونی چی بود؟ یعنی فرق ما با سریلانکا میدونی چی بود؟ سریلانکا وقتی شروع کردن رفتن کاخ ریاست جمهوری رو گرفتن، ساختار قدرت رو از هم پاشوندن، بعد رفتن حتی خونه نخست وزیرشو، نمیدونم اون یکی رئیس جمهورشو، نرسیدن حتی فرار کنن.
کل دولت مردا و نمیدونم همه آدمایی که با این دولتشون سر و کار داشتن یه دفعه اومدن تو دست جوونا گیر کردن و اون کلا ساختار حکومت پاشید. مردم ما همون شب اول که اومدن تو خیابون روز پنجشنبه، عملا میشه گفت همینجوری که خودشون هم اذعان کردن، فیلماش هم اومده، ساعتهایی خیلی از شهرها سقوط کرده بود. نیروهای سرکوب کلا عقب نشینی کرده بودن، اصلا نمیدونستن چیکار کنن. اون جمعیت رو که دیدن آچمز شده بودن. اگر اون جمعیت جایی که تو پونک آتیش روشن کنن، ببین من نمیخوام بگم مقصر بودن ها، میخوام بگم ادامه راهشون رو زود جشن پیروزی گرفتن، اینجوری میخوام بگم، مقصر نبودن. نیام بگم تقصیر رو انداختین گردن مردم، اصلا همچین چیزی نیست. جایی که تو پونک بزنن برقصن نمیدونم دور آتیش بچرخن، اگه سمت ساختار قدرت حرکت کرده بودن، بچهای نازی آباد هم که از اون ور می آمدن و میدونیم که عقب نشینی کرده بودن نیروهای سرکوب فلان، بچهای شهرری هم داشتن اضافه می شدن، اینها اگه می آمدن تو اون ساختار قدرت که همون بیت زهرا که جمع می شدن و اونجا یه حمله برقاسا می کردن و این ساختار قدرت رو درم می پاشیدن، خود خامنه ای اونجا نبود، ولی عملا میشه گفت مقر فرماندهی رو از دست فرمانده در می آوردن و پرچم خودشون رو روش می کوبیدن. این خیلی مهم بود. اون موقع بود که مثلا رشدیه که میگه ما شهر رو 24 ساعت در دستمون گرفته بودیم، یا خرم‌آبادیه که میگه مثلا 24 ساعت ما شهر رو تو دستمون گرفته بودیم، عراق، همدان و خیلی جای دیگه، دو آبدانان، اینا دیگه عملا میشد پیروزی تکمیل میشد، میچسبیدن به هم. باید ساختار حکومت بریزه پایین. حالا آمریکا هم اگه حمله یه نکته دیگه تو تهران مسئله بستن اتوبان ها هست. یعنی این نکته به نظر من دیده نشد اونچنان. یعنی باید یه جوری توی اتوبان ها فقط با حضورتون با ماشین ها، یعنی لازم هم نیست اصلا راهو ببندین، نه همین که شما ترافیک ایجاد بکنین دیگه. ترافیک ایجاد بکنین، اتوبان ها، شریان های اصلی، اتوبان های اصلی باید بسته بشه و این هم بعد به نظر من یکم نکاتی هستش که نظر چی هست؟ نیروهای سرکوب، نیروهای پشتیبان، نیروهای سرکوب، نیروهای پشتیبان، نیروهایی که میتونن مقابله بکنن اصلا نباید بتونن حرکت کنن. حالا شما ترافیک رو به هر شکلی که میتونی ایجاد کنی، با حضور ماشینی، با سنگ، با آسون ترین راهش ها، هر چی، خط ویژه ها مثلا امکانی که داری، بله هر امکانی که داری راه رو باید ببندی، نذاری نیروها جابجا بشن، نذاری اصلا پشتیبانی کن. این ساختار حکومت خیلی مهمه. حالا آمریکا هم اگه حمله کرد و شروع کرد زدن و در هم عربی، مردم باید بریزن ساختار حکومت رو بگیرن، مجلس رو باید بگیرن، مردم باید بریزن بیت ضحاک رو بگیرن، صدا سیما رو بگیرن دیگه. وقتی اونجوری بزنه خیلی جاهایی که قابل دسترس میشه، زمانی که حمله میشه، مردم هر چی سریعتر بگیرن تقریبا کشور کمتر میشه. این چیزیه که اتفاقیه که باید بیفته، چه بخوایم چه نخوایم. ما باید ساختار حکومت رو بگیریم تا این حکومت از هم بپاشه. تا زمانی که اون ساختار و اون هرم حکومت وجود داره ما پیروز نخواهیم بود، حتی همه شاخ و برگاشو بزنیم. سر این مار افعی، شما دیدی یه مار تا رو سرش ضربه نزنی اون حرکتش نمیسته. سر این افعی رو باید کوبید. سر افعی هم اون ساختار حکومته، یعنی اون بیت ضحاک. به غیر از بیت ضحاک دیگه کجا مهم هست؟ صدا سیماست، مجلس، ریاست جمهوری، اینا همه ساختار ریاست جمهوری که همون دوره همون بیت ضحاک است. همش یه جاست تقریبا. وزارت کشور چطور؟ وزارت کشور هم یه ساختمونه، اونم جزشه دیگه. وزارت کشور هم جزو مقرهای فرماندهیه، اونم باید گرفته بشه دیگه. وزارت خونه ها کلا ساختمونهای دولتی باید گرفته بشه دیگه. اینا دیگه بدیهیات گفتنی نیست. ولی این وزارت خونه توش یادم قبلا چند سال پیش با فریبرز که برنامه داشتیم تاکید داشت که نباید آتیش بگیره، بخاطر اینکه یادم مدارک و اسناد توش هست که این اسناد به درد میخوره. بله عرض کردم که مردم آگاه شدن و اسناد و
آتیش نگیره، این که اصلا شما ساختمونی رو آتیش بزنید، خب اون هم جزو اموال عمومی، اموال مردمه. حالا آتیش هم بزنی بعد جاش بسازن برای دولتی که میاد روی کار، حکومت ملی که میاد سر کار. ولی اسنادی که تو اینا هست از اون ساختمون و چهار تا آجرش و سنگش و اینا خیلی مهمتره. چون تو اون اسناد ما میدونیم کیا همکاری کردن، کیا همکاری نکردن، کیا کجا قایم شدن. کیا مثلا دزدی یه ثبت کردن. احوال است. بله ثبت احوال است، دوستان مثلا میگم اونجا شناسنامه صادر میشه. خب بله شناسنامه صادر میشه، ولی اگه شما منابع اطلاعاتی ثبت احوال دسترسی پیدا بکنی میفهمی مثلا فلان انگلزاده به چه اسمی شناسنامه فرعی گرفته، یا فلان سردار سپاه اسمش قبلا چی بوده، الان با چه شناسنامه با چه مدارک جعلی داره میچرخه یا کجا داره میره. اینا رو میشه پیدا کرد. یا اداره گذرنامه مثلا، گذرنامه های جعلی که صادر میشه، خب درست ما میگیم جعلی، عملا اصلی برای اونا صادر میشه چون از مرجع یعنی قانونی داره صادر گذرنامه میشه دیگه. قانونی با اسم جعلی، در حقیقت اینجوری بهتر با باید بگیم. اسم بله جعلی، بله بله اسم اسم مستعار اینجوری بگیم بهتر. بله. خب این سوابقش درست صادر میکنن، سوابقش میمونه تو این اداره. تنها راه دسترسی به این سوابق چیه؟ اون هاردیه که اونجا اینا ازش صادر شده، یا مثلا جاهایی که بایگانی که اینا رو نگه میدارن. معمولا یگانهای نظامی مثل گذرنامه اینا یه بایگانی دیجیتال دارن، یه بایگانی کاغذی هم دارن. اینا رو نباید آتیش زد، اینا رو باید نگه داشت برای استفاده علیه خود اینا، نه اینکه بگم مثلا خیلی چیز. اون اطلاعات اون به ما کمک میکنه که سریعتر بتونیم اینا رو پیدا کنیم و هسته‌های ضد حرکت ملی شکل ندن. اینا رو مد نظر داشته باشن عزیزان. در خدمت هست. سپاسگزار شهرام جان. اگه نکته دیگه ای هست گوش میکنیم. اگه چیزی جا مونده. یه نکته هست، من اینم باز صحبت کردیم توی اینستاگرام، خیلی هم مورد استقبال قرار گرفت. شنیدین دیگه ناو آبراهام لینکلن رفته خلیج فارس. برخی از این چی میگن اینا رو بهشون، این عوامل جمهوری اسلامی ارزشی، این ارزشی با اینار، این ارزشی ها میگن کارش یه موشکه. نه عزیزم، این ناو آمریکا ساخته به خاطر اینکه اگه یه جایی فرودگاهی وجود نداشت بتونه از اون فرودگاه استفاده کنه، یه پایگاه هوایی متحرک داشته باشه بتونه از اون استفاده کنه. و قطعا هم برای محافظتش یه تمهیداتی اندیشیده که شما با 4 تا موشک نتونی بزنیش. یه چیز دیگه هم بهتون بگم، حدود 90 فروند پرنده روی این ناو هواپیمابر هست، ناو اتمی که رفته اونجا سواحل عمان پهلو گرفته و آماده عملیاتیه. 90 فروند هواپیمایی که آماده هست برابری میکنه، حتی بیشتره از تعداد هواپیماهای جنگنده‌ای که امروز در نیروی هوایی ارتش جمهوری اسلامی قادر به پرواز هستند. با این تفاوت که اون 90 فروند هواپیما نسل 4 و نیم و 5 هستند، آپگرید شدن، فرسوده نیستن و آمادن و مجهز به بروزترین سلاح هستند، در صورت که نیروی هوایی جمهوری اسلامی فرسوده است، کمبود قطعات داره، قادر به پرواز نیست، نسل 2 3 و 4. البته عمدش 3 چون استخوان‌بندیشو F5 و فانتوم تشکیل میده، یه تعداد خیلی محدودی میگه 29 و F14 داره که میگه نسل 4، و اگر نه چیز دیگه ای وجود نداره. اینم توهمه، میگن 2 اسکادرون سخو، اصلا توهمه، فراموش کنید. ماکتی بیش نبود، ماکتاش هم الان دارن جابجا میکنن، فیلماش هم اومده بیرون. 4 تا دونه ماکت سرهم کرده بودن به اسم سخو 35 برای اینکه افکار عمومی رو مهندسی کنن که اون هم نشه. یعنی میخوام بهتون بگم این ناو هواپیمابر به تنهایی برای کل نیروی هوایی جمهوری اسلامی بس. حالا اون تعدادی که نیروی توی هوایی و نیروی پایگاه دریایی
نیروی هوایی و دریایی، چون 15 تا اسکورت هم داره دیگه. حالا اون تعدادی که توی پایگاه قطر هستن، پایگاه زمینی قطر هستن، اون تعداد تایفونایی که انگلیس فرستاده، اون کشتی شنود و پهپادهای شنودی که از فرانسه رفتن تو منطقه، بحث جنگ الکترونیک که خود آمریکایی‌ها پهپادهای جنگ الکترونیک و هواپیماهای جنگ الکترونیکشون اومدن تو منطقه. بیشتر نخواستم اصطلاحات خاص نظامی استفاده کنم که همه عزیزان که آشنایی با اصطلاحات نظامی هم ندارن درک کنن مسئله چقدر قدرت نماییه یا در چه حده. اینجوری بهتون بگم که حرکت اگر بشه چیزی از نیروی نظامی جمهوری اسلامی باقی نخواهد بود مگه 4 تا دونه این ارزشی ها با کلاش بلاش. یعنی چنان دفنی میکنن حتی اون شهرهای موشکیشون. با یکیشون اتفاقا من بحث میکردم، میگم ما نمیدونم فلان میکنیم، گفتم اصلا فکر نکن که بتونید فرصت کنید شما لانچرتون رو بیارید بیرون آماده شلیک کنید. من فقط قول بهتون میدم یک دونه موشک نتونن شلیک کنه. حالا میخوام یه چیزی بگم. در دهه 70 میلادی یکی از ناوهای هواپیمابر آمریکا به اسم انترپرایز نزدیک خود آمریکا در ضمن یکی از مانورهایی که داشت دچار حادثه شد و حادثه به این ترتیب بود که یه بمبی روی اون دکه اصلی میترکه و اونجا یه حفره‌ای درست میشه و یه سری مهمات میریزه پایین و اتفاقا میریزه رو انبار مهمات. یعنی از زیر یکی از هورنت ها در رفته از زیر یکی از فانتوم، هنوز هورنت عملیاتی نشده بود موقع. به هر حال اینا میفته زیر روی این انبار مهمات، یعنی انبار مهماتی که ناو داشت همه منفجر میشه. من فقط میخوام بگم که یعنی انبار مهماتی ناو منفجر میشه ولی ناو غرق نمیشه. اون ناو 2 مرتبه بازیابی میکنن، بازسازیش میکنن، موفق میشن آتیشو خاموش کنن و بازسازیش بکنن. این تازه مثلا مال صحبت 40-50 سال پیشه. الان خیلی پیشرفته تر هست، خیلی قوی تر هست و اصلا امکان پذیر نیست شما بتونید یه ناو هواپیمابر آمریکایی رو مثلا با 2 تا موشک غرق بکنید. اصلا یک جوکه. اگر تازه موشکت برسه اصلا نمیرسه بهش. همون اگر برسه، حتی اگر برسه بهش. بله اینم خواستم فقط اضافه کنم. خواهش میکنم 6400 نفرم پرسنل داره این ناو. یه خودتون بفهمید عظمتش چقدره. باشگاه ورزشی داره فلان داره. همچین ناو کوچیکی نیست. یعنی یه پایگاه نظامی بیشتر از یک ناو اونجا باشه، بیشتر از یک ناو هواپیمابر باشه، چون آمریکا 11 تا ناو هواپیمابر داره. من فکر می‌کنم حداقل 3 تا اونجا مستقر باشه. یکیشو گذاشته. ما همین یکی و حالا بس دیگه بقیه 3 تا پیشکش همین یکی. اون تعدادش رو می‌خواستیم با تعداد جنگنده‌های آماده به خدمتی که میبرن تو سوراخ‌ها قایم میکنن، عقاب 44 رو یا سوخرساناشون رو میبرن پاکستان. تو جنگ 12 روزه عمده پروازشون این بود، 4 تا سوخرسان رو بردن تو یک فرودگاه کراچی نشوندن. حالا هی میگن ما پرواز جنگی داشتیم، فرار کردید. یکی هم رفت مشهد که مشهدیه رو رفتن دنبالش اسرائیلیا زدن. حالا هی بیاین بگید آقا خود تحقیر فلان. این بحث خود تحقیری نیست. شماها اصطلاحش چی؟ احمق اصطلاح دیگه داره غیر از احمق؟ نادان. مؤدبانش میشه نادان. شماها نادان هستید. آره که خود بزرگ بینی دارید یا مثلا فکر میکنید رجز خوندن زمان تعزیه میتونه به دادتون برسونه. با رجز خوندن و با اسم مثلا پروادو گذاشتن پردرنده اون تعزیه‌ای که تو تلویزیون رو انداخته بودید، چرا نگفتید 1100 تا پهپاد شلیک کردید سمت اسرائیل 2 تاش رسید. به قول خودتون میگید خیلی مثلا فلان، پشت سرش هم کروزا رو زدید نرسید. بعد ادعا میکنید 600 تا زدید. اسرائیل به تنهایی میتونم بهتون بگم نصف تهرانه اگه اونجوری بخوایم در نظر بگیریم. اون قسمتاش که مسکونیه بشه استفاده کرد. اگه 600 تا موشک خورده بود تو شهر تلاویو و حیفا و فلان اینا، این ادعایی که شما دارید میکنید هیچی ازش نمونده بود. و بعدم یکی از ادعاهای دیگه این هستش که ما میخوایم امنیت برقرار. شما
ظرف 2 روز این آقا ما هم نمیخوام 70 هزار نفر آدم کشت. این چه امنیت؟ یعنی دیگه ما ناامن‌تر از جمهوری اسلامی چیزی وجود نداره. هی شما میخواد ببندی، نمیشه. میان ادعا میکنن، میگن تروریستا اومده بودن فلانه. آقا نمیتونم اصطلاحشو بگم. خودتون هر چی دوست دارید بعد از این بذارید. شماها پس چه غلطی میکردید که این همه تروریست بیاد بعد بتونه اینجوری مثلا بمونه؟ بعد شما اومدید میگید قاطی مردم شدن، مدعی هستید که مثلا مردم رو کشتید، اونا کشتن مردم رو. بعد چرا مردم رو کشتن؟ یه سوال دیگه این شرم جان، جالب، اینا چرا روز شما رو بعدش، نکشتن؟ ببین روز شنبه 20 دی ماه اینا تظاهرات حکومتی برگزار کردن که با فتوشاپ و اینا جمعیت براش رسید. پرده خب چرا این سبزه. این تروریستا چرا نیومدن به تظاهرات حکومتی شما نه حمله دیگه کنن؟ اینا، آره چرا دیگه اینا اونجا مشکل نیومدن نداشت. آدم بکشن؟ حالا بله. روز بعدشون شما میگی چرا این تروریستا، به قول اینا میگن تروریست، چرا ماه قبلش که باز دوباره تجمع حجاب و نمیدونم تظاهرات حکومتی بود، چرا نرفتن اونا رو بزنن؟ چرا قاطی اونا نشدن؟ اینا پس که شما چه می‌خواستن غلطی عملیات. میکردین؟ چون نیروی آره دیگه امنیتی اینا که این همه نیروی امنیتی اونا مثلا اومدن داخل ایران تروریست داشتن بیان دقیقاً اومدن دیگه. یعنی داخل ایران اصلا و نه، قاطی مردم آبروشون شدن. رفته شرم جان. با تمام این فیلمایی هم که اومد بیرون پشت وانت اون دوشگاه رو گذاشته بودن، دیگه معلوم شد که واقعا کی تروریسته، نه فکر کی داره کردن مردم مثلا میکشه. لباس شخصی پوشیدن یا مثلا اجنبی رو آوردن داخل کشور. البته خیلیشون این خودفروخته ها خائنینه، بله بله. حالا به اسم چیز میبرن. من یه صحبتی هم با همکارا اگه اجازه بدی، همکارای حتما حتما. ارتشی بکنم دیگه ببندمش دیگه، روده درازی نکنه. ببینید، درسته من شنیدم شیراز دستگیری داشتیم، همدان دستگیری داشتیم، تهران حتی دستگیری داشتیم، حتی کشته داشتیم چند تایی. پایگاه 4 شکاری کشته داشتیم تو دسفول، بچه ها بودن. ولی اینی که شما بگید آقا نمیدونم ما آماده باش بودیم و در اسلحه خونه ها رو بسته بودن و نمیدونم پلم بود و ما دسترسی نداشتیم، اینا همه بهانه است. من ارتشی بودم، شما هم ارتشی بودید. یه ارتشی نیاز نداره سلاح بره از توی اسلحه خونه برداره. اگه نیاز باشه از مردمش دفاع کنه، میدونه چجوری دفاع کنه. وقتی نمونده سمت خودتون رو تو همین فرصت کم مشخص کنید. اگر اتفاقی که باید بیفته افتاد و ملت اومدن کف خیابون، این دفعه دیگه همراه ملت کاری کنید که باید بکنید، کاری کنید که شرفتونه، کاری بکنید که حداقل دیگه این برچسب ننگ بیشرفی بهتون نمونه. اون ارتش خیانت نکرد، ارتش شاهنشاهی طرف مردم ایستاد. 47 سال بهش گفتن خائن هر دو طرف. نذارید این ننگ بمونه بر پیشونیتون که هم بیشرف بودید هم خائن. سپاسگزارم. سپاسگزارم شهرام جان. تا دیداری بعد. بدرود. بدرود.